او مجل الغماس، غمها رو او برطرف میکنه. در زمان غیبت او دلها همه غمین است، به شدت غمین است. عرض کردم در حدیث دارد که دل مؤمن در آخر زمان مثل سنگ نمک در آب حل می شود. به استاد گفتم آقا معنیش چیست؟ فرمود از غم و غصه مؤمن در آخر زمان میماند چه بکند، دیگران او رو مسخره می کنند. ثبات بر ایمان و بر تقوا در مقابل مسخره کردن لاابالیان، بیدینان، افراد کژاندیش، افرادی که تقیدی ندارن، تدینی ندارن، سخته و دل مؤمن پرغم. البته چه کسی غمها را میبرد؟ مهدی.